اگه بهت بگم آینده‌ای که قراره چند ماه یا حتی چند سال دیگه زندگیش کنی، شاید همین الان داره تو ذهنت ساخته میشه، باور میکنی؟ نویل گادارد میگفت بیشتر آدما نه به خاطر بدشانسی یا کمبود استعداد، بلکه به خاطر نوع تخیلشون همون زندگی رو میسازن که دائما دارن ازش فرار میکنن. اما اگه تخیل فقط خیال پردازی نباشه و در واقع نقطه شروع خلق واقعیت باشه چی؟ پس چرا با اینکه خیلی‌ها هر روز آرزو میکنن و تصور میکنن هیچ اتفاقی تو زندگیشون نمیفته؟ دقیقاً چه فرقی بین خیال معمولی و تخیلی هست که میتونه آیندت رو عوض کنه؟ توی این ویدیو قرار قدم به قدم با هم ببینیم که نویل گادارد چی کشف کرده بود و چطور میتونی از اون برای ساختن زندگی دلخواهت استفاده کنی. به کانال آلفای درون خوش اومدی. فکر میکنی بزرگترین اشتباه بیشتر آدما چیه؟ اینکه مدام سعی میکنن دنیای بیرونشون رو تغییر بدن ولی هیچ وقت به جایی که همه چیز از اونجا شروع میشه نگاه نمیکنن. نویل گادارد میگفت زندگی اول داخل ذهن ساخته میشه و بعد خودش رو تو واقعیت نشون میده. شاید با خودت بگی اگه این حرف درسته پس چرا هر چیزی که تصور کردم اتفاق نیفتاده؟ دقیقاً همین سوال مهمترین نکته‌ایه که بیشتر آدما هیچ وقت جوابشو پیدا نمی‌کنن. و وقتی جوابشو بفهمی نگاهت به خودت و زندگیت کاملاً عوض میشه. از بچگی بهمون یاد دادن که اول باید یه اتفاقی بیرون بیفته، بعد احساس خوبی داشته باشیم. اول پول، بعد آرامش. اول موفقیت، بعد اعتماد به نفس. اول عشق، بعد خوشحالی. ولی نویل گادارد دقیقاً برعکس این رو میگفت. اون معتقد بود احساسی که امروز تجربه میکنی داره فردای تو رو شکل میده. به خاطر همین خیلی از آدما ناخواسته هر روز همون زندگی دیروز رو دوباره خلق میکنن. سوال اینجاست، تو داری آیندت رو میسازی یا فقط گذشتت رو تکرار میکنی؟ یه لحظه به گفتگوهای ذهنی دقت کن. وقتی کسی جواب پیامت رو نمیده، اولین چیزی که به خودت میگی چیه؟ وقتی یه فرصت خوب از دستت میره، با خودت چه حرفی میزنی؟ به خاطر اینکه همین گفتگوهای بظاهر ساده کم کم تبدیل به تصویری میشن که از خودت داری. ولی بیشتر آدما اصلاً متوجه نیستن که تمام روز دارن چه داستانی برای خودشون تعریف میکنن و شاید همون داستان داره آیندهشون رو مینویسه. نویل گادارد یه جمله معروف داشت: تخیل واقعیت نیست ولی آغاز هر واقعیتیه. دقت کن، اون نمیگفت فقط خیال پردازی کن و منتظر معجزه بمون. میگفت باید اونقدر حال درونی تغییر کنه که ذهنت خواستت رو واقعی احساس کنه. اینجا دقیقاً همون جاییه که بیشتر آدما اشتباه میکنن. اونا فقط تصویر رو میبینن ولی احساسش نمیکنن و به همین خاطر نتیجه‌ای هم که انتظار دارن براشون ظاهر نمیشه. حالا یه سوال مهم: اگه از همین امروز تمام افکاری که درباره خودت داری تبدیل به زندگی 6 ماه بعدت بشه، از دیدنش خوشحال میشی؟ یا ترجیح میدی هیچ وقت اون روز نرسه؟ شاید جواب این سوال کمی ناراحت کننده باشه ولی میتونه نقطه شروع بزرگترین تغییر زندگیت باشه. به خاطر اینکه تا نفهمی امروز داخل ذهنت چه خبره، نمیتونی فردات رو آگاهانه بسازی. و تازه از اینجا وارد مهمترین بخش حرفای نویل گادارد میشیم. اینجا یه نکته خیلی مهم وجود داره که خیلی ها ازش به سادگی رد میشن. نویل گادارد نمیگفت فقط فکر مثبت داشته باش. اون میگفت باید وارد حالتی بشی که انگار خواستت همین الان اتفاق افتاده. ولی بیشتر آدما فقط دارن درباره آینده فکر میکنن، نه اینکه توی اون زندگی کنن. به خاطر اینکه تفاوت بزرگی بین خواستن و بودن وجود داره و همین تفاوت همون چیزیه که نتیجه رو کاملا عوض میکنه. فکر کن یه چیزی رو خیلی میخوای، مثلا موفقیت یا رابطه یا پول بیشتر.
تو هر روز بهش فکر میکنی ولی همچنان توی همون حالت قبلیت زندگی میکنی. سوال اینجاست اگه واقعاً باور داشتی بهش رسیدی رفتار چطور میشد؟ به خاطر اینکه رفتار همیشه از باور میاد نه از آرزو. و اینجاست که تخیل وارد بازی میشه، نه به عنوان سرگرمی بلکه به عنوان ابزار ساخت واقعیت. ولی آیا تا حالا از تخیلت به این شکل استفاده کردی؟ نویل میگفت ذهن تو مثل یه صحنه تئاتره. هر چیزی که روی این صحنه اجرا بشه کم کم دنیای بیرون رو شکل میده. ولی مشکل اینجاست که بیشتر آدما کنترل این صحنه رو ندارن. اجازه میدن ترس‌ها، خاطره‌ها و نگرانی‌ها نمایش اصلی رو اجرا کنن. به خاطر همین هم نتیجه زندگیشون چیزی میشه که اصلاً انتخابش نکردن. حالا سوال اینجاست که کارگردان ذهنت خودتی یا اتفاقات بیرونی؟ شاید بگی خب من که نمیتونم احساسمو همینجوری عوض کنم، درسته، ولی نویل گادارد یه نکته کلیدی داشت که میگفت شروع کن به رفتار کردن مثل کسی که اون حس رو داره، حتی اگه اولش واقعی به نظر نرسه. به خاطر اینکه ذهن تفاوت بین تصور قوی و واقعیت رو خیلی خوب تشخیص نمیده و اینجاست که کم کم درونت شروع به تغییر میکنه. ولی بیشتر آدما قبل از اینکه نتیجه بیاد تسلیم میشن. تا اینجا شاید یه سوال بزرگ تو ذهنت شکل گرفته باشه. اگه واقعاً تخیل اینقدر قدرتمنده، پس چرا همه به خواسته هاشون نمیرسن؟ جوابش ساده نیست ولی پیچیده هم نیست. به خاطر اینکه بیشتر آدما فقط لحظه‌ای تصور میکنن، نه مداوم. ذهنی که فقط گاهی چیزی رو باور میکنه نمیتونه واقعیت پایدار بسازه و دقیقاً از اینجا وارد بخش عمیق‌تر ماجرا میشیم. نویل گادارد میگفت قانون اصلی تکرار احساسه، نه فقط یک بار تصور کردن. ولی بیشتر آدما یه بار چیزی رو تصور میکنن و بعد میگن پس چرا نشد؟ به خاطر اینکه ذهن با تکرار شکل میگیره، نه با هیجان لحظه‌ای. دقیقاً مثل یه مسیر توی جنگل که هرچی بیشتر ازش رد بشی واضح تر میشه و زندگی تو هم دقیقاً همینطوری داره ساخته میشه. یه لحظه فکر کن، تو هر روز چند بار درباره خودت یه داستان تکرار میکنی. این که من نمیتونم، من دیر رسیدم، برای من سخت میشه. ولی همون جمله ها دارن کم کم تبدیل به هویتت میشن. به خاطر اینکه ذهن چیزی رو که زیاد بشنوه باور میکنه، حتی اگه اشتباه باشه. و اینجاست که خیلیا بدون اینکه بفهمن خودشونو محدود میکنن. نویل یه نکته خیلی عجیب داشت. میگفت تو لازم نیست دنیا رو تغییر بدی، فقط باید خودت رو در پایان خواستت تصور کنی. ولی این کار به این سادگی که به نظر میاد نیست. به خاطر اینکه مغز همیشه برمیگرده به عادتهای قبلی و همین برگشت ها باعث میشه خیلیا وسط راه ناامید بشن. سوال اینجاست تو چند بار اجازه دادی ذهنت دوباره برگرده به نسخه قدیمی خودت؟ حالا تصور کن یه نسخه از تو وجود داره که همین الان به خواستش رسیده. اون نسخه چه احساسی داره؟ چطور فکر میکنه؟ چطور حرف میزنه؟ ولی نکته مهم اینه که قرار نیست منتظر اون نسخه بمونی. به خاطر اینکه نویل میگفت باید الان اون رو زندگی کنی، نه در آینده. و اینجا دقیقاً جاییه که بیشتر آدما جا میزنن. چون زندگی کردن چیزی که هنوز نداری راحت نیست، ولی ممکنه. تویی که تا اینجای ویدیو همراه بودی، یعنی یه بخش از ذهنت هنوز درگیر این سوال مونده. اینکه واقعاً داری زندگی تو میسازی یا فقط داری بهش واکنش نشون میدی. ولی جواب این سوال رو هیچ کس نمیتونه به جای تو مشخص کنه. به خاطر اینکه تخیل یا میتونه محدودت کنه یا آزادت کنه. و انتخاب بین این دو هر روز دقیقاً دست خودته. دوست من، از تو ممنونم که این سفر درونی رو با من همراه بودی. تو با تماشای این ویدیو اولین قدم رو برای بیداری قدرت درونت برداشتی. حالا برای اینکه
این تعهد رو توی قلبت حک کنی، میخوام کلمه آمادم رو همین پایین تو کامنت ها بنویسی. کلمه‌ای که قراره از امروز رمز ورود تو به دنیای جدیدت باشه.